امروز با دو قطعه از قدیمی‌ترین آواهای یهودیان ایران آشنا خواهیم شد که در 115 سال پیش در اورشلیم و به همت آبراهام ایدلسون ضبط شدند. آبراهام سوی ایدلسون، موسیقیشناس، آهنگساز و پژوهشگر بزرگ یهودی، یکی از مهمترین چهره‌های تاریخ موسیقی یهودی و از پیشگامان قوم موسیقی شناسی در جهان به شمار میاد. او در 1882 در منطقه‌ای که امروز بخشی از کشور لتونیه به دنیا اومد و از کودکی با سنت‌های موسیقایی یهودیان آشنا شد. بعد از تحصیل موسیقی در آلمان و فعالیت به عنوان معلم عبری در چند شهر اروپایی و آفریقای جنوبی، در 1906 به اورشلیم مهاجرت کرد. در اون زمان اورشلیم جزوی از قلمرو عثمانی به شمار می‌رفت و از چند دهه پیش مهاجرت گروه‌های متعدد یهودیان به این شهر شدت گرفته بود و شهر را به محل گردهمایی یهودیانی از سراسر جهان تبدیل کرده بود. یهودیان یمنی، ایرانی، عراقی، بخارایی، مراکشی، ترکیه‌ای، یونانی و یهودیانی از آسیای مرکزی و اروپای شرقی که هر کدوم سنت‌های موسیقایی خاص خودشون رو به این شهر آورده بودند. ایدلسون به یکباره خودش رو در کنار 300 کنیسه مختلف از کشورها و فرهنگ‌های متفاوت دید و خیلی زود متوجه شد که در میان این تنوع شگفت‌انگیز گنجینه‌ای از موسیقی شفاهی نهفته است که بخش بزرگی از اون هرگز ثبت نشده و فقط در حافظه نسل‌های مختلف به یادگار مونده. اینجا بود که ایدلسون یکی از بلند پروازانه ترین پروژه های پژوهشی زمان خودش رو آغاز کرد. او با استفاده از دستگاه فونوگراف که به تازگی در مرکز موسیقی وین رونمایی شده بود و صدا رو با استفاده از استوانه‌های مومی ضبط می‌کرد، سالها به ضبط نغمه‌ها، دعاها، سرودها و آوازهای سنتی جوامع مختلف یهودی پرداخت. امروزه بسیاری از صداهایی که ایدلسون ضبط کرده تنها اسناد باقی مونده از سنت‌های موسیقایی هستند که بعدها دستخوش تغییرات گسترده شدند یا حتی به طور کامل از بین رفتند. او در طول فعالیت‌های خود بیش از 1000 ضبط میدانی تهیه کرد و نتایج تحقیقاتش رو در مجموعه مشهور 10 جلدی گنجینه نغمه‌های شرقی عبری منتشر کرد. اثری که هنوز هم بعد از 100 سال یکی از منابع اصلی پژوهش درباره موسیقی یهودیان جهان محسوب میشه. اهمیت کار ایدلسون تنها به موسیقی محدود نبود. او معتقد بود که هر ملودی بخشی از تاریخ یک جامعه رو در خودش حفظ کرده. به همین دلیل هنگام ضبط فقط به نغمه‌ها توجه نمی‌کرد، بلکه درباره زبان، لهجه، شیوه تلفظ عبری و خاستگاه جغرافیایی خوانندگان هم یادداشت برمی‌داشت. از نگاه او موسیقی میتونست رد پای مهاجرت‌ها، ارتباطات فرهنگی و میراث تاریخی جوامع یهودی را آشکار کنه. آثار او امروز نه فقط برای موسیقی شناسان، بلکه برای تاریخدانان، زبانشناسان و پژوهشگران اقوام و فرهنگ‌های خاورمیانه هم اهمیت فراوانی دارد. جامعه یهودیان ایران به عنوان یکی از کهن‌ترین جوامع یهودی در جهان، در اون زمان سنت‌های عرفی و مذهبی موسیقایی ویژه خودش رو حفظ کرده بود و بخشی از این میراث همراه با مهاجران یهودی ایرانی به اورشلیم منتقل شده بود و ایدلسون این فرصت رو پیدا کرد که نمونه‌هایی از موسیقی یهودیان ایرانی رو ثبت کنه که بخشی از اونها رو در جلد سوم گنجینه نغمه‌های شرقی عبری
با عنوان آوازهای یهودیان ایران، بخارا و داغستان معرفی و بررسی کرده. ضبط این آثار تنها چند سال بعد از اختراع و رواج فناوری ضبط صوت انجام شده. به همین دلیل ما امروز نه تنها آواهای کهن رو میشنویم که تا این لحظه میشه گفت قدیمی ترین آواهای ضبط شده یهودیان ایرانه، بلکه این آوازها جز قدیمی ترین آثار ضبط شده ایرانی هم محسوب میشن. در واقع سندی صوتی از تاریخ فرهنگ ایران و بخشی از حافظه شنیداری یهودیان ایرانی در آغاز قرن 20 هستند. از سال 2000 کار مرمت و بازخوانی این آثار شروع شده و هنوز ادامه داره. و متاسفانه بخشی از این آثار هم غیر قابل بازسازی هستند. مطابق انتظار کیفیت صدای این قطعه‌ها بسیار پایینه. ما در این کانال تلاش کردیم تا با استفاده از برخی ابزارهای بروز اون رو تا حد ممکن بهبود بدیم. دو قطعه‌ای که خواهید شنید بخشی از همین پروژه بزرگ ایدلسون هستند که در سال 1911 برابر با 1290 خورشیدی در اورشلیم ضبط شدند. قطعه نخست با عنوان یوم لیوم به عبری و خوانندش یعقوب بن عزرا 65 ساله و از اهالی کاشان بوده. یک سرود مذهبی اثر اسرائیل نجارا شاعر آیینی یهودی در سده‌های 16 و 17 میلادی رو میخونه و اگر دقیق تر بشنوید یک نوازنده دف هم یعقوب رو همراهی میکرده که صدای اون به خوبی ضبط نشده. قطعه دوم با عنوان ای جانم ای دل به فارسی متاسفانه نام خواننده و زادگاهش رو نمیدونیم و متنی که میخونه مصرع‌هایی پراکنده از چند دو بیتی مشهور در ادب عامه ایران. سپاس از توجه شما. اگر درباره نوع این آوازها و دستگاه موسیقی اونها اطلاعاتی دارید ممنون میشیم که زیر همین پست برای ما بنویسید.